ادامه بخش چهره‌های ماندگار باباجان غفورов قسم دوم عالم توانا و ارباب برجسته سیاسی و دولتی. استاد باباجان غفورов در ردیف بزرگترین فرزندان وطن ما قرار دارد. نقشی پرنوری که او در وطن عزیزش از خود باقی گذاشته است امروز در موجودیت اکادمی علم‌ها، اولین دانشگاه دولتی تاجیکستان و ده‌ها مؤسسه‌های علمی و فرهنگی تجسم خود را یافته است. وادی زرخیز وخش که او برای آبادی آن خدمت بی‌بها کرده است یادگاری پرارزش و جاودانی است. در مقامات عالی دولتی تاجیکستان و اتحاد شوروی سالهای طولانی کار کرده 20 سال رئیس کلانترین مرکز علمی شرقشناسی اتحاد شوروی در مسکو بود. او آبروی جهانی داشت ولی از تمام جایزه‌ها، نشان‌ها، عنوان‌ها و افتخارات دیگر دولتی و علمی برایش مکافات بزرگترین سربلندی کشور و وطن و تاجیک و تاجیکستانیان بود. باباجان غفورov پس از صدرالدین عینی یگانه شخصی بود که قوه‌های ایجادی چون ابوالقاسم لاهوتی، میرزا ترسونزاده، ابوالغنی میرزایف، رحیم جلیل، جلال اکرامی، میرسعید میرشکر، محمد آسیمی، راهبران چون ترسون الجبایف، نظرشاه دادخدایف، جبار رسولov، عبدالاحد قهارov و ده‌ها شخصیت‌های سیاسی و فرهنگی را سرور و راهنما شده برای بقای دولت ما، زبان و فرهنگ باستانی ما و شهرت جهانی پیدا کردن این علم و فرهنگ خدمت‌های بی‌بها کرده است. از کسی پوشیده نیست که در تاریخ 100 سال آخر مملکت ما شخصیت‌های هم بودند که به خاطر روی آب برآمدن و صاحب وظیفه آبرو شدن به وطن خود به منفعت‌های ملی کشورشان خیانت صادر نمودند. استاد باباجان غفورov اصلاح ناپذیری چنین شخصیت‌ها را به شاگردان خود بارها تأکید می‌کرد. استاد باباجان غفورov حتی پس از درگذشت جسمانی هم در جریان کارهای نیک خود همراه هموطنان خویش زندگی را دوام می‌دهد. باباجان غفورov و تاجیک و تاجیکستان مفهوم‌های از هم جدا نشوندند. او فرزند محبوب وطن و خلق خود بود و با اطمینان کامل اظهار می‌دارم که نام نیکش تا ابد در خاطر نسل‌های ملت کهن بنیاد، فرهنگی و تمدن‌ساز تاجیک زنده خواهد ماند. در اینجا بخش چهره‌های ماندگار در باب باباجان غفورov تحت عنوان عالم توانا و ارباب برجسته سیاسی و دولتی به پایان رسید. شما را در نشرهای دیگر به روزگار، آثار و کارنامه میرزا ترسونزاده تحت عنوان شاعر بزرگ و خادم معروف جمعیتی شناس خواهیم کرد. بخش چهره‌های ماندگار در باب باباجان غفورov در قسم دوم عالم توانا و ارباب برجسته سیاسی و دولتی ادامه دارد. شما را در نشرهای دیگر به ادامه روزگار، آثار و کارنامه باباجان غفورov تحت عنوان عالم توانا و ارباب برجسته سیاسی و دولتی شناس خواهیم کرد.